شمعدان 12 درویش. در روزگار قدیم در گوشه‌ای از این جهان پهناور مردی زندگی میکرد به نام پیر دانا که از بزرگان و نیکان عصر خیش بود. از قضا در سفری دوردست در بین راه سخت بیمار شد. بیوه زنی در خانه خود به او پناه داد و شب و روز از او پرستاری کرد تا شفا یافت و از بستر برخاست. و در آخرین شب به بیوه زن گفت: در این مدت تنگ دستی و بینوایی تو را به چشم دیدم. در عوض آن همه زحمتی که برای من کشیدی، پسرت احمد را به من بسپار تا در سیر و سفر همراه من باشد. به او چیزها یاد خواهم داد که اگر اهل باشد و پاک دل، به عزت و سعادت خواهد رسید. بیوه زن خوشحال شد و قبول کرد که احمد را به او بسپارد، به شرط اینکه راه و رسم زندگی را به او بیاموزد و بعد از 2 سال او را به نزدش باز فرستد. و صبح آن شب بیوه زن دانای پیر و احمد را تا آستانه در همراهی کرد و پسرش را در آغوش کشید و در گوش او گفت: حالا که بخت با تو یار شدی و با چنین مرد بزرگ و دانایی به سیر و سفر می روی، چشم و گوشت را درست باز کن که به راه خطا نروی و به سلامت نزد من بازآیی. احمد به مادر اطمینان داد که پسر خوب و سربرایی خواهد بود و دنبال پیر دانا به راه افتاد. پیر دانا از جلوی و احمد به دنبال او رفتند و رفتند و رفتند و از دشت‌های و بیابان‌ها گذشتند. از دره‌های و دامنه کوه‌ها گذشتند و چندین شهر و چندین آبادی گذشتند و رسیدند به یک صحرای درندشت که سر و ته نداشت. اما در این صحرای عجیب همه چیز برای احمد تازگی داشت. پرنده های و گل های و گیاهانی را میدید که تا آن وقت ندیده بود و برای اولین بار در عمر کوتاهش خوشحال بود که غم آب و نان ندارد و مجبور نیست که از صبح تا شب به ناله های و شکایت های مادر فقیر و بینوایش گوش بدهد. پیر دانا مانند یک پدر مهربان مراقب حال او بود و مانند یک معلم دلسوز به سوالات او جواب میداد. احمد باهوش و کنجکاو بود. هرچه نمیدانست و نمیشناخت میپرسید و پیر دانا برای او دقیقاً شرح میداد و گاهی یک مطلب را چند بار و هر بار مفصلتر میگفت تا احمد خوب بفهمد. و احمد راضی و خوش و خرم بود که بخت این گونه با او یاری کرده است. اما در بین راه شبی را در کاروانسرایی صبح کردند و صبح که شد احمد حس کرد که بیمار است و قدرت از جا جنبیدن ندارد. پیر دانا دارویی را که از قاطی کردن ریشه های گیاهان درست کرده بود جوشاند و به او داد و توصیه کرد که بخوابد و از جا تکان نخورد. و چندین شبانه روز در کنار او بیدار ماند و از او مراقبت کرد تا حالش خوب شد و دوباره به راه افتادند و به سفر ادامه دادند. و از آن پس احمد بیشتر خود را وابسته محبت پیر دانا می‌دانست و مرتبا می‌گفت: ای کاش روزی بتوانم محبت شما را جبران کنم. و پیر دانا لبخند می‌زد و می‌گفت: آن روز میرسد، آن روز به زودی میرسد. چند روز بعد پیر دانا و احمد از بیابانی گذشتند و رسیدند پای یک تپه بلند. از تپه بالا رفتند و به دیوارهای سنگی تو در تویی رسیدند که پنداری گذرگاه عقاب‌ها بود. به هزار زحمت از لابلای تخت سنگ‌ها گذشتند و رسیدند به جایی که دیوارهای سنگی به صورت نیم دایره به یکدیگر متصل بودند. پیر دانا در اینجا به احمد گفت: پسرم، ما به مقصد رسیدیم. حالا در گوشه‌ای بنشین و خوب تماشا کن و یک کلمه حرف نزن. احمد روی تخت سنگی نشست. پیر دانا جلو رفت و بوته‌های خشک گیاهان را از اطراف جمع آوری کرد و روی هم ریخت و آتش زد.
و از کیسه کوچکی گرد قرمز رنگی را درآورد و روی شعله ها پاشید و در مقابل آتش زانو زد و وردی را خواند که احمد معنی یک کلمه‌اش را نمی‌فهمید. بعد از چند لحظه شعله ها سبز شدند و زرد شدند و بنفش شدند و ناگهان در صخره روبرو شکاف کوچکی باز شد. پیردانا به احمد اشاره کرد که جلو بیاید. احمد از جا بلند شد و جلو آمد و با حیرت به شکافی که در میان صخره باز شده بود نگاه میکرد. پیردانا به گفت: پسرم، تو باید وارد این شکاف بشوی و جلو بروی. یک نفر به باریکی و لاغری تو خیلی آسان میتواند از این قسمت خود را به انتهای راهرو برساند. از این ره به راهروی تنگتری میرسی که باید سینه خیز از آن بگذری تا به یک در آهنی برسی. در را که باز کنی وارد تالار بزرگی میشوی و چیزهایی در اطراف آن تالار میبینی که باید بی توجه به چند و چون آن چیزها جلو بروی تا برسی به تالار و تالارهای بعدی. در یکی از این تالارها شمعدان 12 شاخه‌ای را میبینی که گوشه‌ای افتاده. آن را بردار و برای من بیار. این کار شجاعت میخواهد. احتمال دارد در آن تالارها مارهای خطرناک از سوراخ بیرون بیایند و به تو حمله ور شوند. اگر از مار میترسی بگو تا از همینجا برگردیم و قضایا را فراموش کنیم. احمد گفت: من از چیزی نمیترسم. آرزو داشتم که یک روز محبتهای شما را جبران کنم و حالا میروم و شمعدان 12 شاخه را پیدا میکنم و میآورم. پیردانا گفت: فقط یادت باشد که به هیچ چیز جز شمعدان دست نزنی و وسوسه نشوی که چیز دیگری را برداری و با خودت بیاوری. من این شمعدان را میخواهم و دیگر هیچ. احمد قول داد که به چیزی دست نزند و به اشاره پیردانا مشعلی را روشن کرد و آن را به دست گرفت و به سختی از شکاف صخره گذشت و سینه خیز از راهروی تنگ و باریک عبور کرد و به یک در آهنی رسید. دستگیری زنگ زده در را چرخاند، در آهنی ناله‌ای کرد و باز شد. احمد وارد تالار بزرگی شد و در روشنایی مشعل چیزهایی به چشم دید که از حیرت در جای خود خشک شد. گویی قدم به تالارهای کاخ پادشاهی گذاشته بود. نقش‌ها و تصویرهای روی دیوار آنقدر زیبا بود که چشم از دیدنشان سیر نمی‌شد. در یک طرف نقش شکارگاهی بود که شاهزادگان سوار بر اسب‌های سرکش تیر در کمان داشتند و شیران ژیان را نشانه گرفته بودند و در طرف دیگر نقش دختر زیبایی بود با موهای بلند و مواج که در جام پیرمرد خوش سیمایی شراب می‌ریخت. کف تالار را با قالی ریزبافت و خوشنقشی فرش کرده بودند و در سکنج هر دیوار مشعلدانی بود از طلا. احمد گیج و حیرت زده به تالار بعدی رفت که از تالار اول شکوه و زیبایی بیشتری داشت. نقاشی روی دیوارها و قالی‌های کف تالار زیبایی بهت‌انگیزی داشتند و در پای هر دیوار چندین صندوقچه طلایی به چشم می‌خورد. احمد که نمی‌توانست از کنجکاوی دست بردارد، جلو رفت و در یک از صندوق‌ها را باز کرد و مبهوت شد. آن صندوق تا لب پر بود از دانه‌های درشت الماس و یاقوت. احمد که توصیه‌های پیردانا را فراموش کرده بود وسوسه شد و در صندوق دوم را باز کرد و از تعجب دهانش باز ماند. این صندوق پر بود از تاج‌های الماس نشان و بعضی از دانه‌های الماس آنقدر درشت بودند که در روشنایی مشعل مثل خورشید می‌درخشیدند. مثل آن بود که خورشید را در صندوقی پنهان کرده باشند. احمد بیش از این تاب نیاورد. جلو رفت و در تمام صندوق‌ها را باز کرد که همه بدون استثنا پر بودند از چیزهای بسیار گرانبها. برق جواهر و طلا چشم احمد را خیره کرده بود. نتوانست جلوی خود را بگیرد. با حوصله و دقت درشت‌ترین الماس‌ها را انتخاب کرد و لای شال کمرش گذاشت و به تالار بعدی رفت که در و دیوار را با تیر و کمان و نیزه و شمشیر و سپر زینت داده بودند.
و همه ابزار آلات شکار از طلای ناب بود و کف تالار را به جای قالی و قالیچه با آجرهای ریز و درشت طلا فرش کرده بودند. احمد از خنجرهای طلای جواهر نشان بیش از چیزهای دیگر خوشش آمده بود و نتوانست در مقابل وسوسه‌های دل مقاومت کند. جلو رفت و چند خنجر طلا را برداشت و آنها را در جیب‌های گشاد قبای خود پنهان کرد. آنقدر سنگین شده بود که زانوهایش تا می‌شد و به زحمت راه می‌رفت. در تالار بعدی هم چیزهای گرانبهای و خردریزهای عجیبی در گوشی و کنار پهلوی هم چیده شده بود که بعضی از آنها چنان زیبایی و چشمگیر بودند که احمد طاقت نیاورد و از آن میان چند گردنبند و علنگو و گوشواره را انتخاب کرد و در جیبهای خود جا داد و سنگین تر شد تا آنجا که همه قوای خود را جمع می کرد تا بتواند قدمی بردارد و در همین وقت چشمش به شمعدان 12 شاخه افتاد که از مس یا فلز کمبه‌های دیگری ساخته شده بود و در میان آن همه چیزهای گرانبها خوار و بیمقدار به نظر می آمد. و ناچار چون به پیر دانا قول داده بود جلو رفت و شمعدان مسی را در کیسه‌ای که برای این منظور آورده بود جا داد که ناگهان احساس کرد زمین زیر پایش می لرزد و با این لرزش به زمین افتاد و مشعل او نیز خاموش شد و همه جا در تاریکی فرو رفت. احمد از آن می ترسید که سقف روی سرش بریزد. با وحشت از جا بلند شد و چند تا از خنجرهای طلای جواهر نشان را از زیر لباس و لابلای شال کمرش درآورد و در کیسه جای داد تا بتواند راحت‌تر راه برود و با این وضع مدتی از این طرف و آن طرف دوید. همه جا تاریک بود. از ترس آنکه زنده به گور شده باشد نومیدانه روی زمین نشست. چند دقیقه به همین حال ماند. جریان هوا را روی صورت خود حس کرد. مثل این بود که نسیم می‌وزید. به بالای سرش نگاه کرد. روشنایی ضعیفی را دید. از شکافی نور به درون میتابید. از جا جست و برای آنکه از این جای تاریک نجات پیدا کند تمام نیرویش را به کار گرفت. به یک ستون سنگی آویزان شد و خود را بالا کشید و با زحمت بسیار از آن شکاف بیرون رفت. آفتاب بالای سرش بود و در مقابل او تا چشم کار میکرد بیابان بود. هرچه کاوید و اطرافش را پایید از پیر دانا خبری نبود. تنها بود در یک بیابان برهوت. دست به شال کمر خود برد و جیبهای گل و گشادش را وارسی کرد و مطمئن شد که یک عالم طلای و جواهر و اشیای قیمتی با خود دارد. دلش قرص شد. آنها را جابجا کرد. قسمتی را در کیسه و در کنار شمعدان مسی جا داد و بقیه را جوری در زیر لباسش پنهان کرد که از بیرون چیزی معلوم نباشد و با خیال آسوده کیسه را بر دوش انداخت و به راه افتاد. بار سنگینی را با خود حمل می کرد اما فکر می کرد که تحمل چنین بار گرانبهایی ارزش دارد و به همین ترتیب شب‌های و روزها راه پیمود و گاهی نان و پنیری از روستاهای سر راه می خرید و می خورد تا گرسنگی او را از پای در نیاورد. هر وقت خسته می شد در گوشه دور از مردم می خوابید تا کسی سر از کارش در نیاورد و عاقبت بعد از چندین ماه راهپیمایی به خانه رسید. مادرش در را به روی او باز کرد. انتظار نداشت که فرزندش به این زودی بازگردد. با نگرانی پرسید که چه شده؟ چرا پیر دانا تو را نزد من پس فرستاده؟ پس آن همه قول و قرار چه بود؟ و احمد در جواب گفت مادر چند روز است که چیزی نخوردم. اول چیزی بیار تا بخورم، بعد از آن همه چیز را شرح میدم. مادر رفت و غذای شب مانده را آورد و جلوی او گذاشت. احمد مثل آدمی که چند ماه غذا نخورده باشد همه را بلعید و کوزه آب را برداشت و تا میتوانست آب خورد و کمی نشست تا حالش سر جا آمد و آن وقت داستان خود را از اول تا آخر گفت و پیش از آن که مادرش او را ملامت کند شال کمر را باز کرد و طلاهای و جواهرات را از لابلای آن و زیر لباس خود بیرون آورد
و همه را کف اتاق ریخت. مادر احمد وقتی چشمش به آن همه طلا و جواهر افتاد که در روشنایی برق میزد خوشحال شد و گفت شاید پیردانا از این کار منظوری داشته که به عقل ناقص ما نمیرسد. اما حالا که چنین گنجینه‌ای داریم نباید قصه بخوریم. میتوانیم تا آخر عمر خوب و آسوده زندگی کنیم. آن روز تا وقتی که هوا تاریک شد مادر و پسر نشستند و نقشه کشیدند که آن همه طلا و جواهر را چگونه بفروشند و پول آن را چگونه خرج کنند. احمد اصرار داشت که با آن پول باد آورده به کسب و تجارت مشغول شود، اما مادرش با او موافق نبود و می گفت که تجارت آگاهی و تجربه می خواهد. و عاقبت مادر و پسر بعد از بحث طولانی غذایی خوردند و گنج باد آورده را در صندوقی گذاشتند و در آن را قفل کردند و در دو طرف صندوق خوابیدند و تا صبح خوابهای شیرین دیدند. با طلوع آفتاب بیدار شدند و بیش از هر کاری قفل صندوق را باز کردند، اما رنگ از رویشان پرید و نزدیک بود نفسشان بند بیاید، چون توی صندوق جز شمعدان مسی چیزی نبود و از آن همه طلا و جواهر و اشیای گرانبها اثری به جا نمانده بود. و آن وقت بود که احمد متوجه شد چه بلایی به سر خود آورده و مادرش سر او فریاد میکشید و او را ملامت میکرد که چرا حرف پیر دانا را نشنیده و نتوانست جلوی وسوسه‌های نفس را بگیرد. اما بگو مگوهای مادر و پسر فایده نداشت. همه چیز از دست رفته بود و آنها مانده بودند با زندگی فقیرانه‌شان و آن شمعدان مسی 12 شاخه. آن روز با اوقات تلخی گذشت و اما همین که هوا تاریک شد مادر به آشپزخانه رفت تا قوت و غذایی آماده کند و احمد شمعدان مسی 12 شاخه را برداشت و به آشپزخانه برد و شمعی را در یکی از شاخه های آن گذاشت و روشن کرد تا مادرش در روشنایی شمع غذا بپزد. چند لحظه ای نگذشته بود که شعله های شمع بالا رفت و دور خود چرخ زد و از میان شعله ها درویشی با قبای بلند و ریش دراز بیرون آمد. درویش آنقدر لاغر بود که پنداری پوستی را بر استخوانی کشیده باشند. احمد و مادرش در جای خود میخکوب شدند و به درویش نگاه میکردند. درویش در گوشه‌ای نشست و در حال خلسه فرو رفت و یک بار از جا بلند شد و دور خود چرخ زد و چرخ خوردنش آن به آن تندتر میشد و درست مثل فرفره دور خود میچرخید. چند دقیقه طول کشید تا درویش از چرخ زدن باز ایستاد و یک سکه کوچک طلا از لای انگشتانش درآورد و جلوی پای احمد انداخت و خود او غیب شد. احمد خم شد و سکه طلا را برداشت و به مادر داد. با این سکه خرج چند روزشان درآمده بود. شب بعد احمد 12 شمع در 12 شاخه شمعدان گذاشت و همه را روشن کرد. شعله ها ذره ذره روشن‌تر شدند و 12 درویش زرد چهره و لاغر و قبا بلند و ریش دراز از میان شعله ها بیرون آمدند و مثل فرفره دور خودشان چرخیدند و بعد از چند دقیقه از چرخ زدن باز ایستادند و هر کدام یک سکه طلا جلوی پای احمد انداختند و غیب شدند. چند شب پیاپی احمد این کار را تکرار کرد و هر بار 12 سکه طلا به دست آورد، اما نمیتوانست پیر دانا را که آنقدر در حق او محبت کرده بود فراموش کند. عاقبت یک روز شمعدان 12 شاخه را در کیسه جای داد و به مادر گفت که میرود تا پیر دانا را پیدا کند و شمعدان مسی را به او بدهد. مادر در حق او دعای خیر کرد و احمد به راه افتاد. در آن مدت که با پیر دانا هم سفر بود از او شنیده بود که در کدام شهر زندگی می کند و احمد به آن سو می رفت و شب و روز راه می سپرد و کمتر در جایی توقف می کرد و سرانجام روزی به آن شهر رسید و از رهگذران کوچه خیابان سراغ پیر دانا را گرفت که همه او را می شناختند و با عزت و احترام از او نام می بردند. احمد پرسان می رفت تا به میدانی رسید. از چند بچه که در گوشه میدان بازی می کردند سراغ خانه پیر دانا را گرفت.
بچه‌ها با انگشت قصر بلندی را که در آن نزدیکی بود نشانش دادند. احمد گمان میکرد که او را دست انداختند و با خود میگفت پیر دانا کجای و این قصر کجا؟ این قصر باید از آن شاهی باشد. پیر دانایی که من میشناسم حتما در کلبه کوچکی زندگی میکند. و با تردید جلوتر رفت و به چند قدمی قصر رسید. چندین نفر را دید که لباسهای زربفت پوشیدند و به دربانی قصر مشغولند. خدمتکاران با جامه‌های آراسته در راهروهای قصر در رفت آمد بودند و چند نفر از آنها که متوجه او شده بودند بیرون آمدند و از او پرسیدند که چرا اینطور کنجکاوانه به قصر نگاه می‌کند و چه منظوری دارد. و احمد که از سر وضع روستایی خود در مقابل آنها شرم زده شده بود جوابشان را نداد، اما آنها اصرار کردند و ناچار در جواب گفت آمده بودم پیردانا را ببینم. بچه‌ها با من شوخی کردند و این قصر را به من نشان دادند. یکی از خدمتکاران که لباس آبی رنگی با یراق‌های طلایی پوشیده و خنجر مرصعی به کمر بسته بود لبخندی زد و با ادب و احترام گفت بیایید همراه من تا شما را به حضور پیردانا ببرم. اینجا منزل ایشان است. احمد گیج و متحیر دنبال او به راه افتاد. از چندین راهرو سرسرا گذشت که با قالی‌های گرانبها فرش شده بود و قندیل‌های طلایی را به سقف آویخته بودند و خدمتکاران خوش‌لباس و آدابدان از این سو به آن سو می‌رفتند. بعد از گذشتن از چند راهرو وارد باغی شدند که پر از گل و درختان میوه بود و عطر یاس‌ها در فضا پخش شده بود. احمد باورش نمی‌شد و خیال می‌کرد که حرف او را نفهمیدند و می‌خواهند او را به حضور پادشاه قدرتمندی ببرند و اطمینان داشت که تا چند لحظه دیگر قضایا روشن می‌شود و او را با توسری و لگد بیرون می‌اندازند. و آن خدمتکار با ادب و خوش‌لباس بی توجه به افکار و تصورات او در نهایت احترام احمد را به گوشه‌ای از باغ برد که در آنجا عمارت کوچک ولی با شکوهی ساخته بودند که گل‌های رنگارنگ از در و دیوار آن بالا رفته بودند. وقتی به در ورودی عمارت رسیدند خدمتکار به احمد اشاره کرد که در همانجا منتظر بماند و خود او وارد عمارت شد. بعد از 2-3 دقیقه آمد و به احمد گفت که دنبال او برود. احمد دنبال او رفت و چند لحظه بعد پیر دانا را در اتاقی بزرگ و آفتابرو دید که در گوشه‌ای روی تشکچه‌ای نشسته و به مخده‌ای تکیه داده است. خدمتکار به اشاره پیردانا از اتاق بیرون رفت و احمد همین که خود را با پیردانا تنها دید به گریه افتاد و خم شد و به پای او افتاد و از او با تضرع و زاری خواست که گناهش را ببخشد و سپس از جا بلند شد و شمعدان 12 شاخه را از کیسه درآورد و جلوی استاد گذاشت. پیردانا نگاهی به سراپای احمد کرد و گفت راست بگو که برای چه به اینجا آمدی؟ از من چه می‌خواهی؟ احمد سرش را زیر انداخت و با شرم گفت آمدم که گذشته را جبران کنم و از این به بعد جزو مریدان خوب و راستگوی شما باشم. باور کنید که منظور بدی ندارم. پیردانا گفت احمد تو جوانکی هستی بسیار خام و حقه‌باز. خیال میکنی من فریب حرفهای تو را میخورم؟ در نگاهت میخوانم که در قلب تو چه میگذرد. اطمینان دارم که اگر میدانستی این شمعدان 12 شاخه چه ارزشی دارد آن را برای من نمی آوردی. حالا در گوشه‌ای بنشین و نگاه کن تا بفهمی که با این شمعدان چه کارها می شود کرد. پیردانا از جا بلند شد و 12 شمع در 12 شاخه شمعدان مسی گذاشت و شمعها را روشن کرد و چوب بلندی در دست گرفت و در گوشه‌ای ایستاد. چند لحظه بعد شعله‌ها شعله‌ور شدند و 12 درویش از میان شعله‌ها بیرون آمدند و مثل فرفره به چرخش افتادند و پیردانا قدمی جلو گذاشت و با چوب بلندی که در دست داشت بیرحمانه به سر و گردن درویش‌ها می‌کوبید و آنها به سرعت می‌چرخیدند و مرتب از لای انگشتانشان سکه‌های طلا را جلوی پای او می‌ریختند و هرچه پیردانا بیشتر کتکشان می‌زد سکه‌های بیشتری نثار او می‌کردند و به
این ترتیب چند دقیقه بعد جلوی پای پیر دانا به اندازه قد و قامت او سکه های طلا روی هم کپه شده بود و این وضع ادامه داشت تا آنکه پیر دانا از کتک زدن درویش ها دست برداشت. آنها از چرخش افتادند و لحظه بعد غیبشان زد و پیر دانا به احمد که مات و متحیر در گوشه‌ای نشسته بود و این صحنه را تماشا می‌کرد گفت: حالا متوجه شدی که این شمعدان مسی چه قیمتی دارد و ارزش آن از هر گنجینه‌ای در دنیا بیشتر است؟ اما این نکته را هم به تو میگویم که همه این سکه ها با یک مشت ریگ و سنگ برای من تفاوت ندارد. احمد در این موقع با تصورات عجیب خود سرگرم بود و به حرفهای پیر دانا گوش نمیداد. اما پیر دانا که او را به دقت زیر نظر داشت به روی خود نیاورد و خدمتگاران را صدا زد تا سکه های طلا را در چند کیسه بریزند و به انبار ببرند و در اتاقی در کنار انبار نیز به احمد جایی بدهند که چند شبی مهمان او باشد و دست کلیدی را به احمد داد که همراه خدمتکاران برود و شمعدان 12 شاخه را نیز با خود ببرد و در انبار بگذارد. احمد آن شب و شبهای بعد مهمان پیر دانا بود و از او به گرمی پذیرایی می‌کردند و گاهی پیر دانا او را نزد خود می‌خواند و به سوالات او با مهربانی جواب می‌داد تا اینکه شبی او را صدا زد و گفت: میدانم که مادر بینوایت منتظر توست. گفتم که فردا صبح وسایل سفر تو را آماده کنند. این کلید را بگیر و برو در انبار را باز کن و 2 کیسه هم با خودت ببر. هرچه طلا و جواهر میخواهی در این 2 کیسه بریز. فردا صبح 1 شتر با 1 غلام در اختیار تو میگذارند. این 2 کیسه را هم بار شتر کن و راه بیفت. اما من از همین حالا با تو خداحافظی میکنم، چون فردا صبح در اینجا نیستم و باید شبانه حرکت کنم و برای انجام کاری به سفر کوتاهی بروم. احمد دست پیر دانا را بوسید و کلید را گرفت و به انبار رفت و 2 کیسه را پر از سکه های طلا کرد و ناگاه چشمش به شمعدان 12 شاخه افتاد. هر چه کرد نتوانست وسوسه را از خود دور کند. جلو رفت و شمعدان را برداشت و در یکی از کیسه ها زیر سکه های طلا پنهانش کرد و به خوابگاه خود رفت و چند ساعتی خوابید و صبح زود به کمک غلامی که پیر دانا به او بخشیده بود کیسه ها را برد و بار شتر کرد و با غلام خود سوار شتر شد و به راه افتادند و روز و شب راه سپردند. هفته‌ای نگذشت که به خانه رسیدند. مادر احمد بسیار خوشحال شد. احمد داستان دیدارش را با پیر دانا برای او گفت و به غلام دستور داد که شتر را در گوشه‌ای ببندد و به او خورد و خوراک بدهد و کیسه ها را با خود به اتاقی برد و مادرش را برای پختن غذا فرستاد و در اتاق را بست و شمعدان 12 شاخه را درآورد و در گوشه‌ای گذاشت و 12 شمع را که در آخرین منزل از دکانی خریده بود در شاخه های شمعدان گذاشت و شمعها را روشن کرد و چوب دستی بلندی را که از قبل آماده کرده بود به دست گرفت و در کنار شمعدان ایستاد. چند لحظه نگذشته بود که شعله ها شعله ور شدند و 12 درویش از میان شعله های بلند بیرون آمدند و بنای چرخیدن را گذاشتند. و احمد چوب دستیش را بالای سر برد و تا آنجا که در قدرت داشت ضربات محکمی بر سر و گردن درویش ها کوبید. اما درویش های زرد چهره و لاغر و قبا بلند و ریش دراز ناگهان از زیر قبای خود چوب دستی هایی در آوردند که بلندتر و محکمتر از چوب دستی احمد و یک باره به طرف او حمله بردند و به جان او افتادند و تا میخورد کتکش زدند و همین که احمد بی حال و زخمی به زمین افتاد درویش ها از نظر ناپدید شدند. احمد چند دقیقه به همان حال ماند. عاقبت تمام نیرویش را جمع کرد تا توانست از جا بلند شود. تمام بدنش کبود شده بود. سر تا پایش زخم برداشته بود. از اتاق بیرون دوید بلکه شتر و غلام را پیدا کند، ولی هرچه در اطراف گشت اثری از آنها ندید. احمد نمیدانست که چرا ماجرا به این شکل در آمده است. دایم از خودش میپرسید کجای کار اشتباه بوده؟ مگر پیر دانا درویش ها را با چوب دستی کتک نمیزد؟ و جواب درستی برای این سوالات نداشت و گاهی با خود میگفت شاید پیر دانا چوب دستی را با دست چپ گرفته بود و من چوب دستی را با دست راست گرفتم. دوباره به اتاق برگشت و دید 2 کیسه که با خود آورده بود خالی روی زمین افتاده و حتی 1 سکه طلا در آن وجود نداشت و هرچه اتاق را زیر و رو کرد از شمعدان مسی 12 شاخه نیز اثری پیدا نکرد.
نزدیک بود عقلش را از دست بدهد و مرتبا از خود میپرسید کجای کار اشتباه بود. پیر دانا همه چیز را به من یاد داد، ولی شاید یکی از فوت و فنها را به من یاد نداده بود. شاید هم من درست توجه نکردم. کاش یک نفر پیدا میشد و به من میگفت که کجای کار من اشتباه بوده. دوستان، این قصه زیبا به پایان رسید و امیدوارم که مورد پسند شما واقع شده باشه. اگر دوست داشتید بتونید بفرمایید که کجای کار احمد اشتباه بوده. شب شما خوش.